به نام خالق هستی کیمیاگر فصل 11. ساربان گفت برو با رؤسای قبایل صحبت کن. ماجرای جنگجویانی که نزدیک می شوند را تعریف کن. به من می خندیدند. آنها مردان صحرا هستند و مردان صحرا به نشانه ها خو گرفتند. پس خودشان باید بدانند. نگرانش نیستند. اعتقاد دارند که اگر بنا باشد چیزی را بدانند که خداوند مایل است بگوید، شخصی به آنها خبر می دهد و چنین رخدادی تا کنون بارها رخ داده است. اما امروز آن پیک تو هستی. جوان به فاطمه اندیشید. تصمیم گرفت به دیدن رؤسای قبایل برود. به نگهبان خیمه سفید و عظیمی که وسط واحه برپا بود گفت از صحرا آیتی آوردم. میخواهم رؤسا را ببینم. نگهبان چیزی نگفت، وارد شد و زمان درازی درون خیمه ماند. سپس همراه با عرب جوانی با لباس سفید و زرین بیرون آمد. جوان آنچه را که دیده بود باز گفت. جوان عرب از او خواست اندکی منتظر بماند و به درون خیمه بازگشت. شب فرا رسید. چندین مرد عرب و بازرگانان به خیمه وارد و از آن خارج شدند. در اندک زمانی آتش‌ها خاموش شدند و واحه نیز همانند صحرا ساکت شد. تنها روشنایی خیمه بزرگ همچون نور میتابید. در تمام این مدت جوان به فاطمه میاندیشید. هنوز مکالمه آن روز عصر را نمیفهمید. سرانجام پس از چندین ساعت انتظار نگهبان اجازه داد جوان وارد شود. آنچه که دید شگفت زده اش کرد. هرگز نمیتوانست تصور کند که وسط صحرا چنین خیمه‌ای وجود داشته باشد. زمین پوشیده از زیباترین فرش‌هایی بود که تا آن زمان بر آنها پا نهاده بود و سقف خیمه چون چراغ‌هایی از فلز زرگون کار شده بود و پس از شمع‌های روشن آویخته شده بود. رؤسای قبیله به صورت نیم دایره‌ای در انتهای خیمه نشسته بودند و با تکیه بر پشتی‌های ابریشمی گلدوزی شده خستگی از دست و پای خود می‌زدودند. خدمتکارها با سینی‌های نقره پر از خوراکی‌های لذیذ داخل و خارج می‌شدند و به حاضران چای می‌دادند. چند نفر تدارک زغال‌های افروخته قلیان را بر عهده داشتند. عطر شیرین تنباکو فضا را آکنده کرده بود. 8 رئیس بودند، اما جوان خیلی زود تشخیص داد که کدام یک مهمتر از دیگران است. عربی با لباس سفید و زرین که در وسط این نیم دایره نشسته بود، جوان عربی که پیشتر با جوان صحبت کرده بود کنار او بود. یکی از رؤسا چون که به جوان مینگریست گفت کیست بیگانه‌ای که از نشانه ها میگوید؟ پاسخ داد منم و آنچه را که دیده بود تعریف کرد. رئیس قبیله دیگری گفت و برای چه صحرا این را برای بیگانه‌ای تعریف می کند در حالی که می داند ما از نسل پیش از اینجا بوده ایم؟ جوان پاسخ داد چون چشمهای من هنوز به صحرا عادت نکردند و می توانم چیزهایی را ببینم که چشمهای خو گرفته دیگر نمی توانند ببینند. و نزد خود اندیشید و چون من روح جهان را می شناسم. اما چیزی نگفت چون آن عرب‌ها به این چیزها اعتقاد نداشتند. رئیس سوم گفت واحه یک منطقه بی‌طرف است. هیچ کس به این واحه حمله نمی کند. تنها آنچه را که دیدم گفتم. اگر نمی خواهید باور کنید هیچ کاری نکنید.
سکوت ژرفی بر خیمه مستودی شد و به دنبال آن گفتگویی پرهیجان میان رؤسای قبایل در گرفت. با لهجه‌ای به زبان عربی صحبت می‌کردند که جوان نمی‌فهمید، اما هنگامی که قصد خروج از آنجا را کرد، نگهبان دستور داد بمان. جوان کم ترسش گرفت. نشانه ها می گفتند مشکلی وجود دارد. از صحبت درباره این موضوع با ساربان پشیمان شد. ناگهان پیری که در وسط نشسته بود لبخندی نامحسوس زد و جوان آرام گرفت. پیرمرد در بحث شرکت نکرده و تا آن لحظه یک کلمه حرف نزده بود، اما جوان دیگر به زبان جهانی عادت کرده بود و می توانست ارتعاش آرامش بخشی را احساس کند که هر گوشه خیمه را در بر می گرفت. غریزه‌اش می گفت آمدن به آنجا کار درستی بوده است. بحث پایان یافت. همه خاموش شدند تا به صحبت‌های پیرمرد گوش بسپارند. سپس پیرمرد رو به جوان کرد. این بار چهره‌اش سرد و بیروح بود. پیرمرد گفت 2000 سال پیش در سرزمینی دور مردی را که به رویاها باور داشت در چاهی انداختند و به بردگی فروختند. بازرگانان ما او را خریدند و به مصر آوردند. همه ما می‌دانیم کسی که به رویاها باور داشته باشد از عهده تعبیر آنها نیز برمی آید. جوان به یاد پیرزن کولی افتاد و اندیشید هرچند همواره نتواند آنها را تحقق بخشد، به لطف رویاهای فرعون درباره گاوهای فربه و لاغر این مرد مصر را از قحطی نجات داد. نامش یوسف بود. او همچون تو بیگانه‌ای در سرزمین بیگانه بود و میبایست کم و بیش هم سن و سال تو بوده باشد. سکوت ادامه یافت. دیدگان پیرمرد هنوز سرد بود. ما همواره از سنت پیروی می کنیم. سنت مصر را از قحطی نجات داد و آن را به ثروتمندترین ملت‌ها تبدیل کرد. سنت می آموزد که انسان‌ها چگونه باید از صحرا عبور کنند و دخترانشان را شوهر دهند. سنت میگوید که واحه یک منطقه بی‌طرف است، چون هر دو طرف واحه هایی دارند که آسیب پذیر هستند. هنگام صحبت پیرمرد هیچ کس چیزی نمی گفت، اما سنت چنین نیز میگوید که به پیام های صحرا باور داشته باشیم. هر آنچه میدانیم از صحرا آموخته ایم. پیرمرد علامتی داد و همه عرب‌ها از جا برخاستند. جلسه پایان یافته بود. قلیان‌ها خاموش شدند و نگهبان‌ها خبردار ایستادند. جوان برای رفتن آماده شد، اما پیرمرد باری دیگر سخن گفت. فردا قانونی را می شکنیم که می گوید هیچ کس در واحه نمی تواند سلاح حمل کند. تمام روز در کمین دشمن می مانیم. هنگامی که خورشید در افق فرود آمد، مردان سلاح‌های خود را به من پس می دهند. برای هر 10 دشمنی که کشته شود 1 سکه زر می گیری. اما هیچ سلاحی نمیتواند بدون آنکه جنگ را تجربه کند از جایگاه خود بیرون بیاید. سلاح نیز همچون صحرا هوسران است و اگر به این عادت کنیم بار بعد ممکن است در شلیک کردن امساک کنند. اگر فردا هیچ کدام از آنها به کار نروند، دست کم یکی از آنها بر علیه تو به کار می رود. در حقیقت از اینجا به بعده که قصه واقعی شروع میشه. به نظر شما این کیمیاگر میتونه به این جوان کمک کنه که به افسانه شخصیش برسه؟ وقتی جوان آنجا را ترک کرد، واحه تنها با نور ماه بدر روشن شده بود.
20 دقیقه تا خیمه خودش راه بود و به راه افتاد. از رخداد هراسان بود. در روح جهان شیرجه رفته بود و زندگیش در گروه باور آن گذشته بود. میثاق سنگینی بود، اما از همان روزی که گوسفندانش را فروخت تا به دنبال افسانه شخصیش برود، میثاق سنگینی را پذیرفته بود. و همان گونه که ساربان گفته بود، فردا نیز به اندازه هر روز دیگری برای مردن خوب بود. در همه روزها زنده بودن یا ترک کردن جهان ممکن بود. همه چیز تنها به یک واژه وابسته بود: مکتوب. در سکوت راه می رفت و پشیمان نبود. اگر فردا می مرد به خاطر آن بود که اراده خداوند نمی خواست آینده تغییر کند، اما می بایست پس از عبور از تنگه، کار کردن در یک بلور فروشی، شناختن سکوت صحرا، با آشنا شدن با فاطمه می مرد. هر لحظه از روزگار خود را با تمام شور آن زیسته بود. از همان هنگام که خانه را ترک کرده بود، از مدتها پیش. اگر فردا می مرد، چشمهایش بیشتر از هر چوپان دیگری دیده بود و به این افتخار می کرد. ناگهان صدای غرشی شنید و از وزش بادی ناشناخته یک باره روی زمین افتاد. گرد و غبار همه جا را فرا گرفت و ماه را پوشاند. در برابرش اسب سفیدی عظیمی بر روی پاهای پشتیش ایستاده بود و شیهه می کشید. جوان به سختی می توانست آنچه رخ می داد را ببیند. هنگامی که گرد و غبار اندکی فرو نشست، دچار خوفی شد که پس از آن هرگز تجربه نکرده بود. بالای اسب سواری سراسر سیاه پوش با شاهینی روی شانه چپش نشسته بود. دستار و نقابی داشت که همه چهرهش را می پوشاند و چشمهایش به زحمت دیده می شدند. به فرشته پیام آور صحرا می نمود، اما حضورش نیرومندتر از تمام انسانهایی بود که در زندگیش شناخته بود. سوار بیگانه شمشیر عظیم خمیده ای را از غلاف آویخته به زینش بیرون کشید. فولاد در نور ماه می درخشید. با آوایی چنان نیرومند که گویی در میان 50,000 نخل الفیوم می پیچید، پرسید: کیست که جرأت کرده پرواز قرقی‌ها را غرایت کند؟ جوان پاسخ داد: من جرأت کردم. بیگمان به یاد تمثیل یعقوب مورکش افتاد که کفار زیر پاهای اسب سفیدش افتاده بودند. دقیقاً همان بود. اکنون وضعیت برعکس بود. جوان تکرار کرد: من جرأت کردم، و سرش را خم کرد تا ضربه شمشیر را بپذیرد. زندگی‌های بسیاری نجات می‌یابند چون شما روح جهان را به حساب نیاورده بودید. اما شمشیر به سرعت فرود نیامد. دست بیگانه به آرامی پایین آمد تا نوک تیغه پیشانی جوان را لمس کرد. چنان تیز بود که قطره‌ای خون چکید. سوار سراسر بی حرکت بود. جوان نیز حتی یک لحظه هم به فرار نیندیشید. در ژرفای قلبش شعف عظیمی شعله‌ور شد. بنا بود به خاطر افسانه شخصیش بمیرد و به خاطر فاطمه. هرچه بود نشانه ها راست گفته بودند. دشمن در برابرش بود و به همین دلیل لازم نبود خود را به خاطر مرگ نگران کند، چون روح جهان وجود داشت. در زمان اندکی به بخشی از آن تبدیل می شد و روز بعد دشمن نیز به بخشی از آن تبدیل می شد، اما بیگانه فقط شمشیر را روی پیشانی او نگاه داشت. چرا پرواز پرندگان را غرایت کردی؟
تنها آن چیزی را که پرندگان می‌خواستند بگویند خواندم. می‌خواستند واهه را نجات دهند و شما می‌میرید. مردان واهه بیشتر از شما هستند. شمشیر همچنان روی پیشانیش بود. تو کیستی که تقدیر الهی را دگرگون کنی؟ جوان گفت الله لشکریان را آفرید و پرندگان را نیز. الله زبان پرندگان را بر من آشکار کرد. همه چیز به یک دست نوشته شده. به یاد حرفهای ساربان افتاد. بیگانگان سرانجام شمشیر را از پیشانی او برگرفت. جوان آرامشی یافت اما نمیتوانست بگریزد. بیگانه گفت در مورد پیشگویی ها احتیاط کن. هنگامی که چیزی رقم خورده باشد دیگر نمیتوان از آن پرهیز کرد. جوان گفت من فقط یک لشکر دیدم. نتیجه نبرد را ندیدم. سوار از آن پاسخ راضی می نمود اما شمشیر را همچنان در دست داشت. بیگانه‌ای در سرزمین بیگانه چه می کند؟ افسانه شخصیم را می جویم، چیزی که شما هرگز نمی فهمید. سوار شمشیر خود را در نیام فرود برد و شاهین بر فراز شانه‌اش جیغ غریبی کشید. جوان اندک اندک احساس آرامش کرد. بیگانه گفت میبایست شجاعتت را آزمودم. برای آنان که زبان جهانی را جویند صداقت مهمترین موهبت است. جوان شگفت زده شد. آن مرد درباره چیزهایی صحبت میکرد که اندک مردمانی دانستند. ادامه داد هرگز نباید آرام گرفت. حتی اگر راهی بس دراز پیموده باشی باید به صحرا عشق ورزید، اما هرگز نباید یکسره به آن اعتماد کرد. صحرا برای همه انسانها یک آزمون است. هر گام را می آزماید و هر کسی را که سرگشته بماند می کشد. حرفهایش گفته های پادشاه پیر را به یاد می آورد. بیگانه گفت از جنگجویان آمدند و پس از مرگ خورشید هنوز سرت روی شانه هایت بود. مرا بجو. همان دستی که شمشیر را در دست گرفته بود تازیانه‌ای برگرفته است. دوباره روی دو پای پسین خود ایستاد و ابری از غبار به پا کرد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.